اینا حرفای من نیست، من فقط بهشون وزن دادم که شنیده شه. برگرفته از یه نامه، از یه غرور، یه غروب. نامه ای به فرزند. به نام خدا عزیزم سلام، یه کمی بیحال و مریضم الان. خیلی واسط نوشتم دریغ از جواب، حس میکنم که این روزا غریبم برات. اینجا هرکی توی حسش غرقه، این دیوارا انگاری طلسمش کرده. خونه سالمندان، خودت فکر کن این کلمه حتی خود اسمش تلخه. میگن زندگی یعنی نفس کشیدن، باید تا آخر عمر تو این قفس بشینم. این یعنی رسیدن به آخرای عمرم، روزی که من آوردی اینجا مردم. بعضی وقتا اینجا قدم میزنم، آلبوم جوونیامو ورق میزنم. تنها یادگاری که میتونم بگیرم تو دستام، قطره‌های اشکا چکیدن رو عکسا. اینم بگم اینجا هوامونو دارن، سر وقتش غذا و دوامونو دادن. ولی این منو سرخوش میکرد که فرزند خودم منو ترخوش میکرد. یه جورایی این یه تعهده، وگرنه احتیاجی ندارم به ترحمت. گفتم میخوای برم، تو انکار نکردی، حتی واسه موندن من اصرار نکردی. ممنونم واسه یه موافقتت، ممنونم به خاطر مراقبتت. نمیشم اسباب مزاحمتت، کسی سراغمو گرفت بگو مسافرته. خلاصه من که دیگه تموم کارم، من که دیگه عادت به نبودت دارم. لااقل از این جرأت شدی یه سری بهم بزن، یه دستم تکون بدی من قبولت دارم. یکم چشماتو واکن، به این تنها نگاه کن. به منی که چشم تو با عشق هیچ وقت تر نمی کردم. نگاه تو فهمیدم، از اینجا دارم میرم. دیگه بازم به اون خونه هیچ وقت بر نمی گردم. یه روز که مردی اومد باباشو ول کرد، روز بعد پیرمرد از دنیا دل کند. به یاد اون لحظه خیس میشه پلکم، چون از پیری نمرد از قصه دق کرد. میدوی به خاطر هیچی، آخرم میمیری یه خاطره میشی. از این موردا زیاد دیدم، البته آدم خوبم اینجا میان میرن. یه جوونه بعضی وقتا با دست گل میاد، اولین روزا از اون دورا دست کن میداد. اونم میاد اینجا واسه دادن روحیه، ظاهرن که آدم خوبیه. اون منو نمیشناسه واسه ثوابش میاد، امیدوارم که یه روزی جوابش بیاد. یه وقتا که حرف میزنه چشامو زود میبندم، فکر میکنم تویی به جای اون. قبلنا میگفتی تو قصتی قهرمانم، الان که پیر شدم برج زهرمارم. آدم ول میکنه قهرمان قصه شو، نه تو خودت نرو فس نشو. فقط اینو بدون دلم ازت پر بود حسابی. میخوای اسم خودتو الگو بذاری، یه درخت پیر رو از تو باغ کندی. حالا چی؟ میخوای اونو توی گلدون بکاری؟ یکم چشماتو واکن، به این تنها نگاه کن. به منی که چشم تو با عشق هیچ وقت تر نمی کردم. نگاه تو فهمیدم، از اینجا دارم میرم. دیگه بازم به اون خونه هیچ وقت بر نمی گردم. دیشب خواب دیدم دارم گلای باغچمون آب میدم. تو هم سرحال راضی در حال بازی، زندگی میداد معنای خاصی. به هم گفتی چشم بذار، منم به سرعت چشم رو هم گذاشتم. فقط شمردم 10-20 دیگه نشمردم. دیدم گلای باغچه همه پشمردن. وقتی برگشتم دیدم که قد کشیدی. گفتم چرا نمیای کنار من بشینی؟ گفتی بین دردامون یه باری، وقت این رسیده دیگه تنهامون بذاری. چه حس بدی، هیچی دوباره نمیشه مثل قدیم. نه بهتره تو بدن قصه نریم. ساده است یه روح زخمی یه جسم ضعیف. یعنی من همون که با 1000 تا مشغله واسش مهم بود که قلب تو نشکنه. راه دور نمیره که واسه بچمه، زحمت کشیدم بالا باشه پرچمه. بعد این همه سال با این اعصاب خستم، مهم بود تو باشی عصای دستم. از اون فکر دیگه هیچی نمون، دیگه به هیچکی نمیگم پیر شو جوون. یکم چشماتو واکن، به این تنها نگاه کن. به منی که چشم تو با عشق هیچ وقت تر نمی کردم. نگاه تو فهمیدم، از اینجا دارم میرم. دیگه بازم به اون خونه